در سال 1338 در خود همین شمرون به دنیا اومدم. در یک خانواده نسبتاً مرفهی بودم. پدرم بسیار آدم با فرهنگی بودن و بسیار اهل مطالعه. میتونم بگم که برای انتخاب اینکه زندگیم رو چگونه در آینده بگذرونم ایشون نقش موثری داشتن. در فضای بسیار زیبایی که یکی از خونه‌های دربند بود، خانه‌های قدیمی، و من این سعادت رو داشتم که چشمم عادت داشت، یعنی از بچگی عادت به دیدن معماری زیبا داشت، چون در اونجا بزرگ شدم. در مجاورت با طبیعت بودم. صدای رودخونه همیشه تو گوشم بود و صبح وقتی که نگاه می‌کردم کوه رو می‌دیدم جلوی خودم. اینها خاطراتیه که هنوز هم وقتی که در گوشه هایی از کارم به چیزهایی برخورد میکنم یا اتفاقاتی که میفته، کاملا متوجه میشم که حال و هوا و رنگ و بوی جایی که من توش بزرگ شدم رو با خودش داره. شما خانواده پدریتون چند نفر بودین؟ من 2 دسته خواهر و برادر دارم. یه دسته ناتنی دارم، یه دسته تنی دارم. برادر و خواهرای ناتنیم 4 نفرن، 2 برادر ناتنی، 2 خواهر ناتنی و 1 برادر تنی و 1 خواهر تنی. خانواده پرجمعیتی بودین؟ با هم زندگی نمی کردیم. نه، من تو خانواده کم جمعیتی زندگیم و فرزند کوچیک خانواده بودم. زمانی که بچه بودم خیلی علاقه‌مند به شعر، به داستان‌های کوتاه، و چون برام کتاب می‌خریدن و از بچگی زمانی که الفبا رو یاد گرفتم، در واقع کادویی که برام می‌گرفتن کتاب بود، کتابای کودکان. هنوز اون کتاب کودکان، اون نون قندی که تبدیل به یک آدم شد و داستانایی که داشت، اینا برام هنوز هست، توی حافظم هست و شاید این خیلی باز هم یک سعادتی بود که بتونم با اصولا ادبیات و کتاب آشنا بشم از بچگی. وقتی که یک کمی سوادم بیشتر شد، شروع کردم به نوشتن یک داستان‌های کوتاه و شعر و طبیعتاً اینا رو برای پدرم میخوندم. پدرم بسیار لذت میبردن و خیلی دوست داشتن که من بنویسم و من تشویق میکردن که این هفته چیزی ننوشتی یا این هفته کاری نکردی. یک روز ایشون از من پرسیدن که تو قصد داری چه کاری رو در آینده داشته باشی، چه کاره باشی؟ من خب اون موقع فکر میکردم وکالت خیلی کار خوبیه، یعنی شغل خوبیه برای خودم. گفتم میخوام وکیل بشم، ولی یه نگاهی به من کردن و گفتن که فکر نمی‌کنم وکالت مناسبه با روحیه تو باشه. فکر نمی‌کنی اگه نقاش باشی بهتره؟ گفتم هیچ وقت فکر نکردم راجبش. حالا این قضیه مال مثلا 10 سالگی منه. بعد اون موقع یادتون هستش که حتما همه، یعنی اون کسایی که سنشون شاید بخوره به ما، به خاطر دارن که کتاب‌ها، مثلا کتاب‌های فارسی یا ریاضی یا هر چی در مدرسه، عکس شاه و ولیعهد و فرح رو در صفحات اول داشت.
همون لحظه که کتابی در کنار ایشون بود باز کردن و عکس ولیعهد رو جلوی من گذاشتن و گفتن که خب برای اینکه بدونیم چقدر داری این حسو، نقاشی چقدر دوست داری بلدی، این رو نقاشی کن الان. و من همون لحظه روی کاغذی یک کاری رو کردم بهشون نشون دادم. دوست داشتن و یه سری تکون دادن. معمولا خیلی کم حرف بودن و از همونجا این جرقه زده شد که اصلا من مثل این که باید توی این دنیای حالا یا ادبیات یا نقاشی، بالاخره توی این دنیا مثل این که بیشتر اصلا روحیم به این طرفا میرم. آدم بچه خیلی اجتماعی نبودم اصلا، خیلی اهل بازی های بچگانه اونجوری تو گروه های بچگی و همسن و سالها سر و صدا کردن ها، شلوغ کردن اینا نبودم. بیشتر ساعت های بچگیم هم حتی میتونم بگم با تنهایی های خودم میگذشت، با کنار باغ، کنار جوب، نمیدونم تو طبیعتی که دور برم بود. نه هنرستان رفتم برای نقاشی، نه دانشگاه نقاشی. رشته تحصیلی من اصلا این دوتا نتونست باشه، اینم به دلایلی. بعد از دبیرستان یک دوره کوتاهی در آموزش پرورش تدریس میکردم، معلم بودم، معلم کلاس اول. اینم تجربه جالبی بود. ولی خب باز با تصمیم خودم و چون برادرهای دیگم در سالهای طولانی در خارج از کشور زندگی کردن، آلمان، با مشورت با پدرم ترجیح دادن که منو بفرستن برای ادامه تحصیل. باز اون موقع هنوز من جدی به نقاشی نگاه نمی کردم، هنوز در یک سرگشتگی برای پیدا کردن راهم بودم. بعد از انقلاب من رفتم برای ادامه تحصیل به آلمان و اونجا شروع کردم به گذراندن دوره های زبان و اینا برای آماده شدن برای دانشگاه. متاسفانه در همین موقع، حالا یا متاسفانه یا خوشبختانه، شما نمیتونم قضاوت کنم، شاید این راه بهتری بوده، جنگ شروع میشه و ما مجبور میشیم که برگردیم و دیگه مرزا بسته میشه و دیگه نمیشه. از این طرف هم دانشگاه های ایران بسته است، از این طرف هم کسی فعالیتی نمیکنه به اون صورت و ما موندیم یک نسلی که سردرگم، نمیدونن چی کار باید بکنن، وقتشون چجوری بگذرونن، راهشون برای آینده چیه. باز بیشتر به این پی برده بودم که خب نه، من اصلا فکر میکنم باید این چیزی که با روح هم بیشتر سر و کار داره، یک روحی بود که دنبال میگشت، همیشه جستجو میکرد و جستجوگر بود در واقع. خب حالا این روح جستجوگر رو من چجوری میتونم خوشحال و راضیش کنم؟ احتمال زیاد با درسای دانشگاهی و ریاضی و اینا خیلی نمیتونم این کار رو بکنم. خب پس چه راهی میمونه؟ فیدبکی که میخوره به اون زمان بچگی که پدری همچین صحبتی کردن و یک دوره های کوتاهی هم این وسط من به طور آزاد نقاشی رو یاد گرفتم، کار کرده بودم، به حسرت با دنیاش آشنا شدم، با رنگ آشنا شدم، با این موسیقی رنگ در واقع توی همون دوره های کوتاهی که دیدم باش آشنایی پیدا کردم و دیدم این مثل این که بهترین چیزه برای روحیم که همین کار رو ادامه بدم. طی جستجوهایی که داشتم، حالا شما فرض کنید، تصور کنید که الان زمان جنگ، دانشگاه همه بسته است، هیچ استادی درست یا رفتن یا کار نمی کنن و یا من اصلا نمیشناسم چون تازه به این دنیا وارد شدم. طبق توصیه یکی از دوستانم اولین دوره آموزشی حرفه‌ایمو توی یکی از آتلیه های تهران که روبروی تئاتر شهر بود به اسم آتلیه گلابتون، من اونجا شروع کردم به کار و اونجا بسیار
خوشحال بودم از اینکه روز به روز که میگذشت و من چیزی یاد میگرفتم میگم که چه راه قشنگی رو برای خودم انتخاب کردم و چقدر فارغ میکنه من از خیلی از مسائل. انگار که باید همین کار رو بکنم، یعنی این اتفاق افتاد که من پیدا کنم چی کار باید بکنم. بعد اون کلاس، اون آتلیه به خاطر به علت مسافرت استاد تعطیل شد و من استاد آقای محسن صالحی مثل الان درست به خاطرم، چون یه دوره خیلی کوتاهی بود، تقریبا میتونم بهتون بگم 2 ماه، و این تو این 2 ماه ایشون تصمیم گرفتن که از اینجا برم و باز من فکر کردم ای وای من حالا چه کار باید بکنم. اتفاقی به طور اتفاقی شنیدم در این کلاس که آقای آغداشلو یک کلاسی در همین هول و هوش همونجا چهارراه ولیعصر دارن. خب منم طبعا دنبال استاد میگشتم که ادامه بدم و رفتم، یک روز وقت گرفتم و رفتم دیدم که بله ایشون در مجاورت سینما دیانا در شاهرضا در یکی از کوچه‌های فرعیشون یک کلاسی دارن، شاگرد درس میدن. رفتم و با ایشون آشنا شدم و ایشون رو آدم خیلی خوش برخوردی دیدم و برصد شروع کردم به آموزش اونجا. حدود نزدیک 3 سال با ایشون کار کرد. همیشه اعتقاد به این داشتم که باید زیر نظر اساتید مختلف کار کنم. هیچ وقت اتکا نکردم به این که با یک استاد کار کنم، چون همیشه یه حس جستجوگری خیلی زیاد در من این انگیزه رو ایجاد میکرد که در واقع ببینم جاهای دیگه چه اتفاقی داره میفته و هیچ وقت تحت تاثیر یه استادم نباشم. رفتم با جای دیگه، مثلا آتلیه کنکور رفتم باز که با اساتید اونجا آشنا بشم. اونجا با آقای جعفری آشنا شدم. خب یه استایل کاری دیگرم دیدم و باز دیدم که باید برم جای دیگه هم امتحان کنم. اینا همه به طور اتفاقی جلو راه من قرار میگیره. در منزل یکی از دوستان که اون هم نقاش بودن، ایشون هم نقاش هستن، با خانم پروانه اعتمادی آشنا شدم و فکر کردم که بهتره که یه دورم اونجا برم ببینم اونجا چه چیزایی رو یاد میگیرم. من اونجا مدت 6 سال مرتب میرفتم. شاگردی تموم شده بود، به حالت دوستی و اینا رسیده بود و در ارتباط بودیم. کارهایی که حتی در منزل انجام میدادم میبردم و بهشون نشون میدادم و ایشون ها یک طرف، ولی من یک استاد بزرگ داشتم. یک استاد داشتم و هم اون استاد کار بود، خود کار بود، غرق شدن در خود کار بود و اگر نپره آدم تو اون اقیانوس امکان نداره که پرده هایی براش باز بشه. در سال 2000 رفتم و کشور آلمان دوباره و اونجا مقیم شدم. در اونجا کارامو بردم برای یکی از بزرگترین گالری های شهر و معروفترین گالری و اونها چون که آرت سنتر بودن، طبق توصیه‌ای که صاحب گالری خانم افکابوت داشت به من گفتن که سطح کاری تو جوری ببینیم که دوست داریم که جزء انجمن نقاشان همین شهر باشی. من در گوتینگن بود و از اونجا جلسه برگزار شد و من تو اون جلسه شرکت کردم و باز
کارام مورد جوجمان قرار گرفت و پذیرفته شدم به عنوان یکی از اعضای این گروه. همکاری با اونا برای من بسیار آموزنده و جالب بود، چون رفتار بسیار متمدنانه ای از اونا دیدم که هرگز در مملکت خودم این رفتار رو ندیدم، این مهر رو ندیدم. ما اونجا با اعضایی که داشتیم اولا هر هفته یک بار یا 2 هفته یک بار حتما باید دور هم جمع می شدیم، حتما باید همدیگر در جریان کارهای همدیگر قرار می دادیم. اینجا قایم میکنن. بله واقعا متاسفانه اینجا قایم میکنن و اینجا تخطئه میکنن همدیگر رو نمیپذیرن، قبول ندارن. اصلا شما اصلا نمیتونید اعتماد کنید ببینید که اصلا نظر طرف بدون غرض هست یا نیست. ما با اونها تونستم 3 نمایشگاه گروهی داشته باشم، یکی در شهر گوتینگن، در دودرشتات و هوکستر. خوشبختانه چون دلم میخواستش که اونجا شغلی هم داشته باشم غیر از کار نقاشیم، درآمدی داشته باشم، ترجیح دادم که با مدیر گالری صحبت کنم. پیشنهاد داد که دستیار خودشون باشم و چون من رشته تحصیلیم زبان آلمانیه، خیلی مشکلی برام نبود از این نظر. و وظیفه‌ای که به من محول کرده بودن این که در واقع وقتی که نمایشگاهی گذاشته میشه من به عنوان مراقب و توضیح دهنده برای مخاطب باشم اونجا. ولی خب باز به دلایلی که بیماری مادرم اینا بود من باید برمیگشتم به ایران و به خاطر بیماری مادرم من دیگه نتونستم از ایران برم و گفتم باید این کار رو